Mamang naman anak.
inside. Come on, Tinky. Inside. من رفتم گفت ماما بارک مرکزی هم بیا مامی جان بی دست من اینو نگه دوباره با اینا خوشگله. من همینو من نگو چاپ کردم مسی رو
تولد مامانشه. جانم دارم چای میریختم کار باز سه‌شنبه Why, baby? I just opened him. Bien.